बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिलसिलावार दुरूस درباره آل یهود در صدر اسلام بود. چندین ویدیو در خدمت شما ما جور کردم و دمنی چینل ما موجود هسته. امیدوارم که توق منین و اسکیپ نمونین چرا تاخیر توق منین یک صدقه جاریه خیال کده ایرا فاروات منین بری دوستای خو. امروز که میخوایم در خدمت شما مطالب که بیان کنم بسیار پر اهمیت است که در زمان از ما هم ای چیز دمنی ممالک اسلامی موجود است. سوال ایه که در صدر اسلام موتو منی که یا انالایز کنی وقتی که میخوانی آیا یهودیا یا آل یهود اسلام آوردن یا ناوردن، یا اسلام را قبول کردن یا نکردن، یا به رسول خدا ایمان آوردن یا ناوردن، پیامبریش را قبول کردن یا ناوردن. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در تاریخ نوشته است که به این دایرکت بسیار زیاد تاکید کردن در صدر اسلام در زمان از خود خون که یهودیا هیچ وقت اسلام کس نمیره. حتی قدر از اسلام آوردوی یهودیا ناامید شده بود رسول گرامی اسلام که گفت اگر 10 نفر از نام باشه ما کدنا جنگ منم و اینها را از بین مبرم. یک از دیگه طرف علی شما ممکن اگر بعضی تاریخ خوانده باشه میگن که در تاریخ اسلام و منی صدر اسلام که در زمان رسول خدا زندگی میکرد و در مدینه که آمدن بسیاری از یهودیان میگن که اسلام اینا قبول کردن و کتابای تاریخ میر تایید مونه. لذا جواب چیه واقعا؟ رسول خدا خو میگه که نه یک شم اسلام نوردن یا نمیرن حتی. و از دیگه طرف مومنی تاریخ هم توغمونی دو نظریه مطرح هسته. بعضی گفته که رسول خدا که گفته اسلام نمیره قطع نظر از بنی اسرائیل هسته که یک عده از بنی اسرائیل اسلام آورده. لذا ایتر توجیه مونه. یکی از دیگه نظریه که تحلیل گراها هستن، یعنی تحلیل کردن، یعنی نانایز کردن اسلام را و دقیقا متوجه شدن، اونایی گفتن که رسول خدا صحیح گفته که اینها هیچ وقت اسلام نوردن و نمیرن و اینا سرسختترین دشمن امت اسلامی و مسلمان ها و مخصوصا رسول خدا بوده و از بعد سرسختترین دشمن اهل بیت علیهم السلام بودن. خب دویمه نظریه چیه؟ دویمه نظریه ایه که اینها که اسلام آورده یک منافقانه اسلام آورده. لذا اینها که رمضان گفتن لا اله الا الله محمد رسول الله، اینها اسلام منافقانه بوده و از دل خو اینا اسلام را قبول نکرده. لذا از من یهودیا هیچ وقت اسلام نوردن در تاریخ. و ابن کثیر بعد از ماجرای یعنی حادثه جنگ بدر در سال دوم هجری اتفاق افتاده که تصریح کرده ابن کثیر که بنی قینقاع و بنی نذیر و بنی حارثه یا بنی قریظه اینها اگر اسلام آوردن اینا اسلام منافقانه آوردن، یعنی از دل خو اینا اسلام را قبول نکردن. بالکل امیت در تاریخ که بعدا مو ان شاء الله بیان مونی بنی امیه و آل بنی امیه هم اینا اسلام نوردن. یزید، معاویه، مروان ابن حکم و غیره اینها اسلام کست از دل خو قبول نکردن. به ظاهر اینا آلکار آل یهود بودن و اسلام را بسیار ضربه زدک و تا امروز را مو نقصانات را مینگرنی درو. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.